سلام، من ایمان فروردین هستم و میخوایم به آموزش درس دیفرانسیل بپردازیم. ببینید، درس دیفرانسیل یک سری پیش نیازاتی داره که ما میخوایم توی مرحله اول این پیش نیازها رو خوب یاد بگیریم که بتونیم توی مرحله بعد خود درس دیفرانسیل رو راحت‌تر حل بکنیم. شما فرض بگیرید که میخواید یک ساختمونی رو بسازید. برای ساختن این ساختمون یک سری پیش نیازهایی رو نیاز دارید که به عنوان مثال شما نیاز دارید که بدونید چجوری میشه در و پنجره رو ساخت، چجوری میشه ستون رو ساخت، تا حالا طبقه بندی کردن و موارد این چنینی. ما هم توی این درس همین کار رو قرار خواهیم کرد. میخوایم ببینیم که اول پیش نیازهای معادلات دیفرانسیل چیه، مثل به قول معروف بدونیم معادله اصلا یعنی چی، معادله درجه دوم چیه، و بعد با هم دیگه مشتق گیری و انتگرال گیری رو یاد میگیریم و بعد هم میریم سراغ خود موارد و فرمول های انتگرال و دیفرانسیل. ببینید، ما توی مرحله اول میخوایم بدونیم که نمونه معادله ها به چه صورتی هستن. ما اگر به عنوان مثال داشته باشیم x2 منهای 6 به اضافه 2 مساوی با 0، این یک معادله هستش. حالا معادله درجه دوم هم هست. چرا؟ چون اینجا x2 داریم، یعنی به توان 2 داشتیم. حالا این نمونه رو داشته باشیم. ما میخوایم فرمول کلی های معادلات رو داشته باشیم که چطور میشه این معادله ها رو حل کرد. یکی از این فرمول ها از روش دلتا هست. برای اینکه بدونیم دلتا به چه صورتی هست، یک فرمول کلی داره. این فرمول کلی توی دلتا به این صورت که میگن دلتا، یا همون علامت مثلث رو میذارن، میگن مساوی است با B2 منهای 4AC. این B2 منهای 4AC اینا رو جایگذاری میکنیم، بعد حل میکنیم. جایگذاری کردن این A و B و C چیه؟ ببینید، وقتی میگه یک مسئله x2 منهای 3x به اضافه 2 مساوی با 0، خب در واقع هر متغیر یا هر عددی که قبل از x میاد بهش میگن a. در واقع فرمول کلی اینها این شکلی هستش که ax2 به اضافه bx به اضافه 3. a توی این x2 ما 1 بوده، منهای 3x یعنی در واقع b ما منهای 3 بوده. این c هم که ما اینجا تو فرمول ax2 به اضافه bx به اضافه 3 داریم، این c هم عدد 2 بوده. پس اگر به ما یه بار بگن آقا x2 منهای 3x به اضافه 2 مساوی با 0 رو a b و c شو به نظر بگیرید، شما میتونید بیا یه بار بنویسی آقا a2 در ax2 به اضافه bx به اضافه 3 رو بنویسی، a b و c شو از توش به دست بیاری. بعد که فهمیدی آقا a اینجا 1، b منفی 3، c 2، توی فرمول دلتا مساوی است با b2 منهای 4ac جایگذاری میکنی. بعد که جایگذاری بکنی، شما ممکنه که 3 تا جواب داشته باشی. جواب اول چی میتونه باشه؟ جواب اول دلتا های بزرگتر از 0، یعنی این جواب دلتایی که شما به دست میاری با جایگذاری کرده a b و c بزرگتر از 0 در میاد. خب اگر بزرگتر از 0 باشه، 2 تا جواب داره. یه دونه فرمولش هست که خیلی معروف به اسم منهای b به اضافه رادیکال دلتا بر روی 2، یه دونه منهای b. حالا این دفعه منهای رادیکال دلتا بر روی 2، قبلی به اضافه دلتا بود، اینجا منهای رادیکال دلتا بر روی 2. این رو ما میدونیم. بعد میایم توی فرمول بعدی، میگیم آقا اگر حالا دلتامون بزرگتر از 0 نبود، مساوی با 0 بود، این رو چطور میشه به دست آورد؟ میگیم منهای b بر روی 2 رو هم از روش هایی به دست میاریم که دلتا مساوی با 0 باشه. میریم سراغ مورد بعدی. توی مورد بعدی چیه؟ میگیم آقا دلتا کوچکتر از 0 بود، جواب حقیقیه. جواب حقیقی یعنی چی؟ یعنی که جواب حقیقی ندارد. در واقع دلتا کوچکتر از 0 باشه جواب حقیقی ندارد، که حالا جلوتر بهتون میگیم که چطور میشه جواب حقیقی رو به دست آورد و ازش استفاده کرد. این از این. حالا میگیم که ما یک مثالی رو با استفاده از روش دلتا میخوایم حل بکنیم، ببینیم جوابش چی میشه و بقیه موارد. اینا همین نیازمند اینه که شما بلد باشیدش توی درس دیفرانسیل چطور ازش استفاده بکنید. حالا توی مراحل خیلی جلوتر متوجه میشیم. فعلا x2 منهای 3x به اضافه 2 مساوی با 0 رو به ما میدن، میگن آقا اینو مثلا میخوایم حل بکنیم. روش حل کردید دلتا میشه b2 منهای 4ac. خب a b و c گفتم حساب کنیم. ax به اضافه bx به اضافه 3 دیگه aش 1، اینو نوشتم 1ش میشه a منهای 3 میشه b، c ش هم میشه مثبت 2.
بعد مساوی صفر هم که خودش داشته قرار میدیم اون کاری به اون نداریم. میگیم آمون 1 بیمون منفی 3 سیمون هم 2. ما اینجا گفتیم فرمول کلی داریم. فرمول کلی ما میگیم دلتا مساوی است با B2 منهای 4 AC. اینو که ما بنویسیم میدونیم فرمول کلی ما به این شکله. خب B میشه چی؟ B میشه عرضم به خدمتتون که از اینجا ببینید B ما به دست اومده. B ما شده چند؟ شده منفی 3. خب منفی 3 به توان 2 میشه 9. آ ما 1 بوده. 4 ضرب در 1 خود 1 یعنی خود 4 میشه. 4 ضرب در 1 میشه 4. این سی هم که اینجا ما داشتیم 2 بوده. خب 2 رو هم جایگذاری کردیم. در نتیجه میشه 4 منهای 4 1 4 تا 4 تا 8 تا 9 منهای 8 مساوی است با 1. دلتای ما از این سه تا فرمول فهمیدیم که بزرگتر از صفره. حالا که بزرگتر از صفره میتونیم از روش اول دو تا جواب متمایز استفاده بکنیم. اینجا داشتیم گفتیم اگر بزرگتر از صفره دو جواب متمایز. بعد میگیم منهای ب به اضافه رادیکال دلتا بر روی 2 یه بار منهای ب منهای رادیکال دلتا بر روی 2. بعد گفتیم که میگیم حالا که جواب دلتا ما بزرگتر از صفر شد از روش دو جواب متمایز استفاده میکنیم. من یه نکته بگم. ببینید جزوه‌ای که الان پیش روی شما هست آماده در اختیار شما قرار میگیره. توی سایت من آپلودش میکنم، لینک دانلودش رو پایین توی دیسکریپشن برای شما قرار میدم. یعنی نیازی نیست شما دوباره نوت برداری بکنید یا نکته این چنینی رو داشته باشید. جزوه شما وقتی داشته باشید با خیال راحت میتونید از روی همین رو پرینت بگیرید بخونید. یعنی من سعی کردم تمام نکات رو بنویسم که شما حتی به نوشتن کوچکترین نکته هم نیاز نداشته باشید. یک جزوه کامل و جامع رو برای شما من آماده کردم، در اختیارتون قرار میدم. دلتا بزرگتر از صفر شد. جواب یه بار منهای ب به اضافه رادیکال دلتا، یه بار منهای ب منهای رادیکال دلتا برای 2. حالا هم به اضافه دلتا رو حساب کنیم. منهای ب خودش منفی 3 بود. یه منفی اینجا داره میشه 3 مثبت. به اضافه رادیکال دلتا همون که 1 شد. رادیکال 1 همون 1 میاد بیرون. به اینجا منفی 3 بود. یه منفی هم پشتش بوده. منفی در منفی شده 3. حالا میگیم 3 به اضافه 1 آ چند بود؟ آ 1 بود دیگه. 2 1 هم 2 تا. 3 به اضافه 1 4 تقسیم بر از 2 میشود 2. این هم از این. بعد میگیم x2 منهای ب منهای رادیکال دلتا بر روی 2a. برای اینکه دست بیاریم b که خودش 3 یه منفی هم اینجا داریم چه منفی 3. بعد رادیکال دلتا که خودش 1 میاد بیرون 3 منهای 1 2a که 1 بوده 2 یکی 2 تا 3 منهای 1 میشه 2 تا هم 1 یعنی 2 تقسیم بر از 2 میشود 1. این از یعنی یه جوابمون 2 شد جوابمون 1 شد. بعد میایم سراغ مرحله بعدی. حالا ما فقط اعداد حقیقی همیشه نداریم توی جوابهای دلتامون یا همون دلتا به صورت مثلثیمون. بعضی از اعداد دیگر هم مختلط نامیده میشن و به صورت زیر هستن. رادیکال ضرب در هم رو میتونیم از هم جدا بکنیم. این یه نکته بعدی که خیلی برای شما حائز اهمیت خواهد بود توی این درس که بدونید توی ضرب توی رادیکال ها میشه اونها رو از هم جدا کرد. رادیکال آ بی رو میتونیم بسیم رادیکال آ ضرب در رادیکال بی. مثلا یه جا بهت بگن رادیکال منفی 1 و رادیکال 36 رو میتونیم بسیم رادیکال منفی 36. یعنی اینو به این صورت هم میشه نوشت. یا برعکس رادیکال منفی 36 میتونیم بسیم رادیکال منفی 1 در رادیکال 36. عدد مهمی اینجا به ما چی میگه؟ عدد مهمی میگه آقا اگر شما یه رادیکال منفی 1 داشتی نمادش رو بذار آی یا همون عدد موهومی. تا اینجا درست؟ که پس عدد موهومی میگن به رادیکال منفی 1 میگن عدد موهومی که با حرف آی هم اختصاص داده میشه و نمایش داده میشه. این از این. حالا نکته بعدی چیه؟ ما میایم اینجا میگیم که آی 2 مساوی است با منفی 1. این یعنی یه عدد موهومی بوده که در واقع همون منفی 1 ما هست. میایم توی مثال‌های بعدی ببینیم که اینا به چه صورتی است. ما همیشه اگر یک معادلی رو داشته باشیم به صورت x2 به اضافه 4 مساوی است با 0، این 4 میره بعد مساوی x2 مساوی با 4 میشه. بعد میگیم x مساوی است با 4 یه رادیکال میذاریم دیگه، چون اینجا x2 بوده این x2 این برام یه رادیکال باشه که این با این ساده بشه دیگه. میگیم x مساوی است با به اضافه یا منهای، ما که نمیدونیم جواب آخرمون چی دیگه به اضافه منها میذاریم. این جزء قوانینه که یه به اضافه منها میذاریم رادیکال میذاریم. بعد میگیم 4. خب 4
از توش 2 در میاد، رادیکال 4 2 در میاد. حالا یا به اضافه 2 یا منهای 2. به اضافه منهاشو اینجا میتونیم بنویسیم. این تا اینجا چند تا نکته مهمی بود که شما باید میدونید. ببینید پیش نیاز درس انتگرال مشتق گیری هستش. خب یعنی یه تابعی بوده که ازش مشتق گرفتیم شده این، بهش میگن مشتق گرفتم. مشتق و انتگرال برعکس همدیگه هستن. چند تا مثال من اینجا آوردم که حالا جلوتر به بررسی دقیق‌تر اونها میپردازیم. من فعلا شکل و شمالش رو برای شما اینجا آوردم که بدونید آقا انتگرال گرفتن و مشتق گرفتن به چه صورتی هست. این از این. حالا من یه نمونه مثال برای شما بالا حل کردم. گفتم x2 به اضافه 4 مساوی است با 0. حالا ما اگه میگیم x2 مساوی با منفی 4 باشه، یعنی این 4 رفته باشه اونور، منفی داشته که رفته اونور. خب اینو چجوری میشه حلش کرد؟ اینو به این صورت میشه حلش کرد که میگیم x مساوی است با به اضافه منها رادیکال منفی 4. حالا x مساوی است با به اضافه منفی رادیکال 4 در رادیکال منفی 1. این منفی 1 رو تونستیم از زیر رادیکال در بیاریم، چون معمولا ما اعداد رادیکال منفی نداریم. ما اومدیم 4 رو با منفی 1 رو از هم جدا کردیم، به این صورت شد نوشتتش. تو مرحله بعدی میگیم که به اضافه منهای 2 این دیگه قسمت منفی کاملا برطرف شد مشکلش. میگیم تو مراحل بعدی به ما گفته چه عددی با چه عددی جمع شده منفی 3. x2 منهای 3x به اضافه 2 مساوی است با 0 رو به ما داده. حالا ما همیشه نمیخوایم مثلا با دلتا حل بکنیم یه معادله رو، میتونیم از روش به قول معروف تجزیه به روش اتحادها هم اون رو حلش کرد. ما اگر بخوایم این رو حل بکنیم همون x2 منهای 3x به اضافه 2 رو میتونیم بگیم که چه عددی با چه عددی جمع شده منفی 3. همیشه شما باید بدونید جمع شده ها وسط میاد توی تجزیه کسر، تجزیه به روش اتحادها. چه عددی با چه عددی هم ضرب شده که قسمت دوم میاد. اینا ضرب، اینها جمع. این است. خب گفتیم چه عددی با چه عددی جمع میشه منفی 3. خب آقا اصلا فکر کنم ما جواب الان نمیدونیم، میخوایم بدونیم که چه عددی با چه جمع میشه منفی 3. خب منفی 2 و منفی 1 با هم جمع میشه منفی 3 دیگه. منفی با منفی جمع بشه این صورت میشه اون رو نوشت. یعنی میگیم x منهای 1 در x منهای 2 دقیقاً جوابهایی هستن که ما میتونیم برای اینا بنویسیم. وقتی ما میدونیم x منهای 1 و x منهای 2 رو بنویسیم، یعنی منهای 2 با منهای 1 جمع بشه میشه منفی 3. چه عددی با چه عددی هم ضرب بشه میشه مثبت 2. خب منفی 2 ضرب در منفی 1، منفی با منفی میپره میشه مثبت 2 در 1 هم 2 رو هم اینجا ما داریم. پس جواب نهایی ما قطعا همینه، یعنی x منهای 1 و منهای 2 کاملا جواب درستی برای مسئله است. بعد گفتیم x منهای 1 مساوی است با 0. خب می‌خوایم طرفین واسه اینو ببریم اونور که هست مساوی که ببینیم چطور میشه. x منهای 1 مساوی است با 0 رو میگیم x مساوی است با 1، این منفیش اومد اینور پرید. x منهای 2 هم دوش میاد اینور میشه x مساوی است با 2. در پاسخ معادلاتی که دلتا هست رو ما با جواب حقیقی میتونیم به دست بیاریم. ببینید ما توی نکته‌ای که اینجا داشتیم x مساوی است با 1 و x مساوی با 2 رو تونستیم خیلی ساده‌تر به دست بیاریم با استفاده از تجزیه کسر به روش اتحادها. خب ولی اگر شما دیده باشید ما با استفاده از دلتا اول اومدیم دلتاشو به دست آوردیم، بعد اومدیم بعد از اینکه دلتا رو به دست آوردیم منهای به دلتا با منهای به اضافه دلتا رو به دست آوردیم. در جواب آخر یه 2 1 به ما اینجا داد. ولی خب اگر شما خیلی مسلط بشید به این موضوع، شما میتونید خیلی راحت‌تر قسمت اتحادها رو سریعتر به جواب نهایی خودتون برسید که همون 1 و 2 بود که ما اینجا هم به دست بودیم. خب تو مرحله بعدی ما باید بدونیم در پاسخ معادلاتی که دلتا منفی هست ما جواب حقیقی آی آر. ببینید آی آر یعنی همون جواب حقیقیه. خب این هم در واقع آی آر نیست، یک نمادیه شبیه به کلمه آی آر ولی در واقع آی آر نیست. جواب حقیقی ما آر هست. خب یعنی یک نماد بیشتر تا نوشته. این از این. پس طبق قانون موهومی پاسخ‌ها رو می‌نویسیم. پس اگه در پاسخ معادلاتی که دلتا منفی بود جواب حقیقی نداریم، پس طبق قانون موهومی پاسخ‌ها رو می‌نویسیم. بعد میگیم که x2 منهای 6x به اضافه 9 مساوی است با 0 به چه صورتیه؟ یعنی چند مثال رو برای حل دلتا 0 به دست میاریم.
خب میدونیم دیگه اگر به ما این شکلی بدن یعنی آx2 + x + 3 x2 + x + 3 رو نوشتیم، بعد گفتیم دلتا مساوی است با b2 - 4 ac. میخوایم اون رو حل بکنیم. خب میگیم آش 1 بوده، بیش منفی 6 بوده، سیش 9 بوده. بعد ما حساب کردیم گفتیم 36 منهای 4 در 1 در 9 مساوی است با 0. 36 منهای 36 میشود 0. این از کجا اومده؟ خب آقا ما گفتیم b2 - 4 ac دیگه. b چند بود؟ منفی 6 بود. منفی 6 به توان 2 36 شد. 36 اول نوشتیم منهای 4 ac. آ چند بود؟ آ 1 بود. 4 در 1 آ نوشتیم اینجا. c چند بود؟ 9 بود. این c اینجا در واقع 9 بوده. میشه 4 در 1 در 9 4 9 تا 36 تا 36 منهای 36 صفر میشه. دلتایی که صفر شد یه جواب بیشتر نداشت. منهای ب برای 2a بود. ما در ابتدا خوندیم که اگر دلتا مساوی است با 0 باشه منهای ب برای 2a. حالا جوابا رو میدونیم. منهای ب چنده؟ منفی 6. منهای ب میشه 6 مثبت. منها در منها 6 بعد بشه 6 مثبت. 2a که یک این 2 میمونه میشه منفی 6 در 2 در واقع میشه 6 دوم که در واقع میشه 3. یعنی چیه؟ یعنی منفی در منفی گوشیم شده 6 در 2 میشه 3. گفته که منفی ب برای 2a رو گفتیم ما یه عدد حقیقی پیدا کردیم که اونم شد 3. مثال دلتا منفی. میخوایم حالا دلتا منفی رو به دست بیاریم. اگر خدا قسمت کنه میخوایم دلتا های منفی رو استفاده کنیم. حالا میگیم x2 منهای 2x به اضافه 5 مساوی است با 0 رو به دست بیاریم. x2 به اضافه x به اضافه 3 دلتا مساوی است با b2 - 4 ac. این یه فرمولی که شما هر موقع به ما گفتن میخوایم مثلا یه دونه مثال دلتای حل بکنیم به این صورت میتونید اونها رو بدونید. یعنی x2 به اضافه x به اضافه 3 دلتا مساوی است با b2 - 4 ac. اینا فرمول است. فرمولا رو یاد بگیرید. خب آش چنده؟ آش 1 بیش منفی 2 سیش هم 5. بعد میگیم دلتا مساوی است با 4 در حساب کردیم که b چند بود؟ منفی 2 بود. منفی 2 به توان 2 منفی با منفیش که میپره 2 هم به توان 2 هم میشه 4. میشه 4 منهای 4 ac. b2 منهای 4 ac. این منهای که هست 4 هم که هست آ که 1 c هم که 5. جایگذاری میکنیم میشه 4 منهای 20 میشه منفی 16. حالا دلتا در اینجا منفی شد. میخوایم منفیشو به دست بیاریم. میگیم که دلتا مساوی است با رادیکال دلتا مساوی است با رادیکال منفی 16 دیگه. من رادیکال 16 رو بهتون گفتم توی مراحل بالاتر اگه خاطرتون باشه توی این قسمت گفتیم میتونیم رادیکال 36 یا هر عدد منفی و خود اون عدد رو با رادیکال منفیشو جدا جدا بنویسیم. برمیگردیم سراغ فرمول خودمون. خب میگیم که دلتا میشه منفی 16 رادیکال 16 در رادیکال منفی 1 میشه نوشت. خب 4 میاد بیرون از یعنی رادیکال 16 جوابش میشه 4 نوشتیم. رادیکال منفی 1 میشه آی که اون رو هم نوشت. بعد میگیم x1 مساوی است با منهای ب به اضافه رادیکال دلتا بر روی 2a مساوی است با 2 به اضافه 4 آی بر روی 2 مساوی است با. خب این از کجا اومد؟ منهای ب چند بود؟ منهای 2 بود. منهای 2 میشه 2. رادیکال دلتا چند بود؟ 4 آی بود که نوشتیم. 2 هم که همون 2 میشه. چرا آ؟ چون 1 بوده دیگه. 2 یکی 2 تا. خب اوکی. یه 2 گذاشتیم میخوام ازش فاکتور بگیریم. یعنی از بالا میشه یه 2 فاکتور گرفت چون هم اینجا 2 داره هم اینجا یه 2 پنهان درون خودش داره. 2 تا 4 تا میشه دیگه. این 2 رو بداریم. 2 رو فاکتور میگیریم. از اولی 1 میمونه، از دومی 2 آی میمونه. خب این 2 بالا که فاکتور گرفتیم خود این عدده که فاکتور گرفتیم با 2 پایین خط میخوره. این 2 با این 2 خط میخوره. جواب آخر میمونه 1 به اضافه 2 آی. حالا میریم سراغ اونی که جواب دلتامون. ببینید دلتا ما چون اینجا دیگه از حالت منفی در اومد میتونیم از همون روش اول منهای ب منهای رادیکال دلتا و منهای ب به اضافه رادیکال دلتا استفاده بکنیم. به همین دلیل میشه ازش اینا رو استفاده کرد. یعنی میگیم منهای ب منهای رادیکال دلتا برای 2 منهای 4 آی بر روی 2 مساوی است با 2 فاکتور گرفتیم. بعد میگیم 1 منهای 2 آی. چرا 2 فاکتور؟ یه 2 اینجا داره یه 2 اینجا داره دیگه. از اولی 1 میمونه، دوباره 2 آی میمونه، اپانی هم 2 با 2 خط میخوره. بعد میشه 1 منهای 2 آی. چون دلتا منفی شد ما نمیتونیم رادیکال منفی 16 رو بگیریم. پس طبق قانون اون رو موهومی کردیم که شد رادیکال 16 در رادیکال منفی که این 4 رو هم به دست آوردیم. 2 تا جواب به دست اومد. یکی 1 به اضافه 2 آی، یکی دیگه هم 1 منهای 2 آی. این 2 تا جواب متمایزی که ما توی این زمینه‌ها داریم. حالا توی بحث بعدی که ما توی حالا این درس داریم، توی اعداد تک بعدی هر عنصر اندازه داره، ولی توی اعداد تک بعدی اندازه رو به قدر مطلق نمایش میدن. مثلا منفی 2 قدر مطلقش میشه 2،
-2 قدر مطلقش میشود 2. اصطلاحاً اون قدر مطلق اندازه اون عدد رو نمایش میده. اندازه یعنی چی؟ یعنی فاصله که اون عدد تا مبدأ اون داره. الان فاصله -2 تا مبدأ چقدره؟ 2 واحده. به اون فاصله میگن اندازه در فضای تک‌بعدی. مبدأ ما 0. خب ما فهمیدیم که فضای تک‌بعدی مبدأش 0 و در فضای 2 بعدی 0 و 0. حالا اندازه زوج 2 و 5 رو بخوایم اندازه گیری بکنیم، خب باید ببینیم که به چه صورتی هست و از چه روشی میشه حلش. اندازهش چند میشه؟ یعنی فاصلهش تا مبدأ این فاصله رو میگن اندازه 2 و 5. پس توی اینجا قدر مطلق به معنای مثبت یا منفی بودن نیست. ما در اعداد خالی -2 میشد 2 منفی رو میگرفتیم، ولی اینجا اینطور نیستش. 2 و 5 2 واحد به سمت جلو، 5 واحد به سمت بالایی که توی این نمودار اینجا هم ما ازش میتونیم ببینیم. ولی اینجا اینطور نیست. ما به دنبال فاصله آن هستیم و از اونجایی که فاصله کمیتی همیشه مثبت بوده، عدد فاصله -100 تا 0 چقدره؟ 100 بود. چرا منفی میگیره؟ چرا منفیش رو میگیریم؟ چون فاصله داره میشه. حالا 2 و 5 بیاریم توی قدر مطلق. این که منفی نداره یعنی فاصله اون رو به ما میده و باید بگیم فاصله تا مبدأ این فاصله چقدره. چطور میتونیم به دست بیاریم فاصله رو؟ از مثلث قائم الزاویه کمک میگیریم. اینجا 2 واحد به سمت جلو داریم، 5 واحد هم به سمت بالا داریم. x مون 2، y مون 5. توی رابطه فیثاغورس چی میگفت؟ برای مثلث قائم الزاویه x و y رو اگر داشته باشیم، z رو نداشته باشیم، در واقع میتونیم به این صورت حسابش بکنیم. وتر به توان 2 مساوی است با y2 به اضافه x2. یعنی اگر x2 به اضافه y2 بکنیم مساوی است با همون z2. به اینجا درست؟ ما وتر رو میخوایم، 2 ضلع رو داریم، پس میشود x و y رو داریم، بعد میشه z مساوی است با رادیکال، چون دیگه z رو به توان 2 نرسوندیم دیگه، از اینو یه رادیکال بگیریم در واقع اون رو به توان رسوندیم. این z مساوی است با رادیکال x2 به اضافه y2. خب اینا چجوری به دست میاد؟ الان بهتون میگم. خب x2 که بود 2 به توان x بود 2 به توان 2 میشه 2 به توان 2، y بود 5 به توان 2 میشه، عددش حساب کرد. 2 به توان 2 4، 5 به توان 2 25. z مساوی است با 4 به اضافه 25 مساوی است با z مساوی است با رادیکال 29. 4 به اضافه 25 بکنیم میشه 29. رادیکال 29 چند میشه؟ میشه جواب ما. برعکسش هم نیست، هیچ فرقی نداره بگی آقا چرا اول مثلا باید 5 رو بیاری، چرا اول باید 2 رو بیاری. جفتشون میشه. مهم اینه که این دو تا ضلع رو با هم شما جمع بکنی، ازش رادیکال بگیرید، جواب وتر ما به دست میاد. فرقی نداره اول 5 تا بری بالا 2 تا بیای جلو، یا اول 2 تا بری جلو 5 تا بیای بالا. مهم اینه که x و y رو درست بتونی حساب بکنی. در نهایت میشه رادیکال 29 جواب نهایی ما. نکته بعدی که خیلی باید بهش توجه بکنیم این هستش که فهمیدیم که اندازه همیشه فاصله تا مبدأ مختصات مثبت. این تا اینجا اوکی. نکته، رادیکال ها در حالت ضرب میشه باز بشن. یعنی چی؟ رادیکال آ بیوم مساوی است با رادیکال آ تقسیم بر از رادیکال بی. این تقسیم و ضرب جفتش تو هم شدنی، یعنی رادیکال آ تقسیم بر رادیکال بی شدنی. رادیکال آ بیوم مساوی است با رادیکال آ در رادیکال بی. ولی در جمع و تفریق باز نمیشه، در ضرب و تقسیم باز میشه. یعنی رادیکال آ به اضافه منهای رادیکال بی و شما نمیتونی هیچ وقت نمیتونی بنویسی رادیکال آ به اضافه منهای رادیکال بی. یعنی یک وای مساوی است با اف ایکس پیدا کن که جواب دیگری که داره میشه وای پریم به اضافه 3 وای مساوی است با ایکس. عدد نیست، یک تابع است. میگیم تابع برای پیدا کردن ازش مشتق بگیریم. این یعنی چی؟ ببینید وقتی ما میگیم که این یک در واقع مرحله بعدی از پیش نیازاتون، یعنی پیش نیازی که باید یاد بگیریم، توی اینها ما میخوایم بدونیم که y مساوی است با f(x) رو پیدا کن. جواب دیگری که میشه این رو به دست آورد، دیگه جوابش یک عدد نیست، یک تابع هستش.
میگیم تابع برای پیدا کردنش ازش مشتق بگیریم با 3 برابر خودش جمع بکنیم، حاصلش میشه x. پس اینجا هم ما داریم یک معادله رو حل میکنیم دیگه. جواب معادله من که عدد نیست، یک تابع هستش. این چیز مهمی که شما باید بدونید از این به بعد تابع ها که میخوایم ازش مثلا مشتق بگیریم یا کار مختلف رو انجام بدیم دیگه عدد بهمون نمیده، یک تابع بهمون جواب میده. مثلا میگن این معادله رو حل کن y سگند به اضافه y برابر است با 0، y سگند به اضافه y برابر است با 0. چه تابعی که اگر ازش 2 بار مشتق بگیرم با خودش جمع بکنم حاصلش بشه 0. مثلا میگم برای اینکه شما بدونید مشتق مرتبه اول و مشتق مرتبه دوم چیه که حالا بخوایم بدیم 2 بار ازش مشتق بگیریم چی میشه، خب از مثال اولیه مشتق گیری. شما برای اینکه مشتق گیری رو یاد بگیرید مهمترین و پایه‌ای ترین موردی که باید یاد بگیری xn. x این عدد همش جاش عدد جایگذاری میشه، خب جای n عدد میذاریم برای اینکه شما راحت تر باشه. اول من میگم xn که در نهایت میشه nx n یک عددی. اگر یه متغیر به اسم x داریم یه عددی هم به توان داره، توان میاد پشت، یکی از توان کم میشه، یعنی میگیم x3 مساوی است با 3x2 توان اومد پشت، یکی از توان کم شد. x10 میشه 9x، عوض میخوام x10 میشه 10x 9، x8 میشود 8x7 توان میاد پشت، یکی از توان کم میشه. 3x2 مساوی است با 6x. مشتق مرتبه دومش رو ما در واقع به دست آوردیم. مشتق مرتبه اول x3 میشه 3x2، مشتق مرتبه دومش میشه 6x. چرا؟ چون 3x2 رو دوباره بخوایم به دست بیاریم توان میاد پشت، 3 ضرب 2 ضرب میشه x2 در 2 که کم میشه 1 میشه 6x. یک رو دیگه ننوشیم شده 6x. متوجه شدین؟ پس توان میاد پشت که توان کم میشه، فرقی نداره اگر پشت توان باز عدد بود. این همینطور این رواله پیش میره. این از این. حالا میگیم که مثلا خب y مساوی است با سینوس چه تابعی بوده که ازش بخوایم به دست بیاریم مثلا y سگند به اضافه y مساوی است با 0 رو چه تابعی بوده ازش 2 بار مشتق گرفتیم با خودش جمع بکنیم میشه 0. خب یه مثال خیلی ساده من میخوام براتون بزنم. ما کامل یاد میگیریم که فرمول های مشتق گیری چطور هست، فرمول های انتگرال گیری به چه صورتی، ولی شما آوردیم اینجا تا چند تا نمونه سادهش رو فقط ببینید. در ادامه ما میتونیم اینها رو بررسی بکنیم که به چه صورتی میشه اینا رو حل کرد. y مساوی است با سینوس x، این خودش یه جوابیه. اگر ما بگن مثلا مشتق درجه دوم مشتق اولش میشه مشتق سینوس میشود کوسینوس، مشتق کوسینوس هم میشه منفی سینوس، سینوس رو با منفی سینوس جمع کنی جوابش میشه 0. کاملا درست. آیا الان مشتق درجه دومش با خودش جمع بکنیم 0 نمیشه؟ چرا دیگه؟ سینوس با منفی سینوس جمع کنی 0 دیگه، یعنی خود منفی با مثلا منفی 5 به اضافه 5 مساوی است با 0 دیگه. کاملا درست. این از این. پس y مساوی است با سینوس یک جواب برای این معادله هستش، چون قرینه هم هستند میشه این رو به دست بود. حالا ببینیم آقا اصلا کوسینوس هم به این صورت میشه نوشت. میگیم y مساوی است با کوسینوس x، y پریم مساوی است با منفی سینوس x، y سگند مساوی است با منفی کوسینوس x، y سگند مساوی است با منفی سینوس مساوی است با مثبت سینوس. آیا این شدنیه؟ به نظر من شدنیه. به چه دلیل؟ عذر میخوام. ببین مشتق مرتبه اولش مشتق کوسینوس میشود منفی سینوس، مشتق منفی سینوس دوباره میشه منفی کوسینوس. این مشتق مرتبه دوم میشه، یعنی شما اگه کوسینوس رو با منفی کوسینوس جمع کنید کاملا میشه. حالا چرا هر دفعه تا مرتبه دوم میگیم؟ مرتبه سومش هم میخوایم به دست بیاریم، مرتبه سومش چی میشه؟ من کوسینوس خود مشتق کوسینوس شد منفی سینوس، یه منفی هم اینجا داره، منفی سینوس در واقع میشه مثبت سینوس. مرتبه سومش به این صورت میشه. پس منفی کوسینوس با مثبت کوسینوس اگر جمع بکنیم میشه اینا رو با هم دیگه برابر در نظر گرفت. این هم به این صورت. اول منفی میاد پایین و مشتق سینوس هم که نوشتیم میشه کوسینوس. همین اینا که من توضیح دادم رو به صورت متنی هم ما اینجا داریم. عرضم به خدمتتون که قسمت بعدی چی ما در واقع داریم. تابع یک سری ویژگی داره که یک ضابطه‌ای رو هم داره برقرار میکنه و داره. مثلا اگه به ما بگن fx مساوی است با 4x منهای 6x،
ورودی ما به اینها جای ایکساش 2 بذاریم، جای اف ایکس اون 2 بذاریم، خروجی به ما چی میده؟ مثال جای ایکس 2 بذاریم 4 ایکس 2 منهای 6 ایکس رو بنویسیم، خب جای ایکس 2 بذاریم، جای اینم 2 بذاریم، 6 تا 12 تا، 2 به توان 2 میشه 4 تا 16 تا 16 منهای 12 میشه 4. به این صورت شما پس فهمیدی که تابع یک سری ویژگی داره و یک سری ضابطه هایی داره. حالا ما فهمیدیم تا اینجا که ضابطه ها توی تابع هم برامون باید حائز اهمیت باشه. مثلا ببینید اینه که من میگم نگران نباشید که آقا من چرا حفظ نکردم، شاید جا موندم. شما توی مسئله به زمانش باز هم اینها رو یادآوری میکنم که به چه صورتی بوده برای حل کردن اینها. مثلا به ما اگر بگن اف ایکس مساوی است با سینوس ایکس و خب جای ایکس ها مثلا باید یک عددی بذاریم، خب جای ایکس 90 بذاریم، سینوس 90 میشه 1، سینوس 0 میشه 0. اینها مثال، شما بعدا کامل اینا رو یاد میگیرید. سینوس 30 میشه 1/2. خب اوکی. حالا این هم یک تابع است. اف مثلا 0 مساوی است با رادیکال ایکس، یعنی جای ایکس مون 0 باید بذاریم. هدف ما توی این درس پیدا کردن توابعی که توی معادله دیفرانسیل ما صدق بکنه. بزرگترین مرتبه که توی معادله داریم نشان دهنده مرتبه مشتق، مثلا y پریم به اضافه 2y مساوی است با x مرتبه اوله، ولی y زگند به اضافه y پریم به اضافه y مساوی است با 0 مرتبه دومه و این پریمه توی فصل اول حل مرتبه توی فصل اول مرتبه اول رو حل میکنیم، توی فصل دوم هم حل معادلات دیفرانسیل مرتبه دوم رو حل میکنیم. مثلا ما میایم به شما میگیم روش حل این معادله y زگان به اضافه y پریم به اضافه y مساوی است با 0 به چه صورتیه. شما باید میری یک انتگرال از اون میگیری و اون رو حل میکنی، به دست میاری. پس باید انتگرال رو خوب بلد باشی. ببینید تازه از این بخش به بعد مبحث اصلی درس شروع میشه برای اینکه شما بدونید چطور میشه اونها رو. خب ما توی بخش بعدی میخوایم وارد مبحث تابع ها بشیم که ببینیم آقا تابع ها به چه صورتن و چطور میشه اونها رو یاد گرفت. تابع ما یک سری عدد رو ما به دستگاهی میدیم، میاد روش یک سری عملیاتی روش انجام میده، به ما یه خروجی میده. مثال تابع یک سری ضوابطی داره یا دستوراتی داره. مثلا اگر دستورش باشه x به توان 2، خب اگر ما عدد 1 رو بهش بدیم، خب اگر ما 1 رو بهش بدیم 1 رو به ما میده، اگر 2 رو بهش بدیم بهمون 4 میده. ببینید 1 به توان 2 1، 2 به توان 2 میشه 4. به این میگن تابع. پس تابع یک دستوری که یک سری ورودی داره، میدیم بهش ورودی ها رو و برامون روش یه سری عملیات رو انجام میده و به ما یه خروجی رو نمایش میده و چیزهای مختلفی رو میشه روش انجام داد و تعریف کرد. مثلا همیشه نمیشه گفت آقا دستورش x به توان 2، یه بار میشه 2x منهای 3. این یعنی هر ورودی رو که بهش بدیم 2 برابر میکنه، منهای 3 میکنه، خروجی رو به ما میده. اگر حالا مثلا دستورش باشه رادیکال x یا سینوس x، ما جای x ها ورودی رو میذاریم، حالا یا رادیکال یا سینوس رو حساب میکنیم و خروجی رو به ما میده. اولین چیزی که باید در مورد تابع باید بدونیم دامنه تابع است. دامنه تابع یعنی چی؟ یعنی همون ورودیایی که ما بهش میدیم رو چه چیزهایی رو میتونه وارد این دستگاه بشه در ازاش خروجی بده. مثلا x2 2x منهای 3 و x2 اینا سری دستور بودن، هر عدد رو میتونستیم بهشون وارد بکنیم، ولی در رادیکال x -2 رو نمیتونیم بهش بدیم چون رادیکال -2 تعریف شده نیست. پس -2 جزء دامنه x نیست. اگر رادیکال x منهای 3 باشه یا مثلا فرجه ما 3 باشد دیگه نمیتونیم -2 تعریف نشده باشه. وقتی فرجه فرد باشه، مثلا رادیکال به توان 3 x 3 باشه، میتونیم توش رادیکال های منفی رو هم داشته باشیم، فرق دیگه برامون نمیکنه. اینه که میگیم نمیتونه منفی باشه برای فرجه های زوج هست. مفهوم تابع و دامنه تابع رو فهمیدیم. حالا مثلا f(x) x منهای 3 رو داشته باشیم، اینجا هر عددی میتونیم جای x باشه غیر از خود عدد 3. چرا؟ چون اگر جای f(x) مون 3 بذاریم 3 منهای 3 میشود 0، بی معنیه و 3 جزو دامنه عدد نمی باشد.
ما یک علاوه بر اینها خب ما یک سری توابعی داریم که میخوایم بدونیم مشتقشون چی میشه. مثلا 2x منهای 3 یا x2 یا رادیکال x مشتق اونها چی میشود. میریم سراغ فرمول های مشتقگیری. از اینجا به بعد شما باید حدود 20 تا فرمول هست که من اول توضیح میدم کامل هر کدوم از این فرمول ها رو. شما این 20 تا فرمول رو خوب یاد بگیرید و حفظش بکنید، میتونید تو مراحل بعد به راحتی بخش دیفرانسیل رو یاد بگیرید و پاسخ بدید تمرین ها و مثال ها رو. یکی از پایه‌ای ترین و مهمترین چیزایی که باید شما توی دیفرانسیل بدونید مشتقگیریه. این 20 تا فرمول رو خوب یاد بگیرید. فرمول 1، عدد حقیقی یعنی عدد ثابت. خب مثلا ما اگر بگیریم 25 30 یا هر عدد دیگری، خب یک عدد ثابت یا حقیقی دیگه تو حقیقت وجود داره، بهش میگن سی. خب با کلمه سی انگلیسی نشونش میدیم که میگیم اگر سی یک عدد حقیقی باشه جواب خروجی ما صفره، پس میگیم مشتق یک عدد ثابت میشود صفر، که اینجا هم نوشتیمش و هم نشونش دادیم. حالا یه نکته وجود داره. مشتق یعنی شیب. وقتی شما میگید که fx های مساوی با 3 یعنی یه خطی که ثابته و تو ارتفاع 3 هست رو به ما بگو. پس شیب خط اون هم صفر دیگه. ببینید پس شیب نداره، توی ارتفاعی رفته وایساده از مرز صفر رد شده شروع کرده ادامه دادن، این نه بالا رفته نه پایین رفته، پس این شیبی نداره. پس شیب خط اون هم صفر است و همون y مساوی با 3 است، پس مشتق همون شیب است. پس اگر fx یک تابع باشد پریم یک عدد مشتقش می شود. مثلا اگر ما بگیم fx مشتقش میشه f پریم x. 2، اگر بخوایم fx به اضافه یا منهای gx رو مشتقش رو به دست بیاریم که میشه fx به اضافه منهای gx پریم یا همون مشتقش، به این صورتی که میگیم f پریم x به اضافه منهای g پریم x. این یعنی چی؟ از مجموع یا منهای، یعنی از به اضافه یا منهای دو تا تابع مشتق بگیریم، میگوییم مشتق اولی به اضافه یا منهای مشتق دومی، یعنی دونه دونه مشتقشون رو حساب میکنیم و بعد با هم جمع یا منها میکنیم. میریم سراغ ادامه. حالا توی ادامه ما میبینیم که چند تا مثال هم برای شما آوردیم، دونه دونه حسابشون میکنیم مشتقشون، بعد با هم جمع یا منها میکنیم. مثلا گفته رادیکال x به اضافه سینوس x رو چه جوری میشه حساب کرد؟ خب اوکی، مشتق اولیه رو به دست میاریم، مشتق دومی رو به دست میاریم، بعد با هم جمع یا منها میکنیم. دونه دونه حساب کنیم، باید با هم جمع یا منها میکنیم. فقط برای جمع و منها این قانون صدق میکنه ها، این مهمه. فرمول سوم میشه برای ضرب مشتق ها. ما اینطور نیستش که مثل جمع دونه دونه با هم جمع بکنیم، میگیم وقتی هیچ علامتی نداره بینشون یعنی ضرب هست. مثل اینجا که گفته fx هیچی gx که در واقع این هیچی همون ضربه، یا بعضی جاها شما ممکن این رو دات ببینید، یه نقطه ببینید بین این دوتا. پس میگیم مشتق دو تا تابع که در هم ضرب شدن رو چطور میشه به دست آورد؟ به این صورت که میگم من اول فارسیش رو میخونم بعد انگلیسی این به صورت نمادیش رو بهتون میگم. اگر شما بخواید ضرب رو به دست بیارید میگیم مشتق اولی، ببینید پریم داره، مشتق اولی در خود دومی ما نوشتیم دیگه، مشتق اولی در خود دومی به اضافه مشتق دومی در خود اولی. ببینید اینجا من فارسیش رو هم برای شما نوشتم که از رو همین اگر خواستید حفظ بکنید بتونید به راحتی انجام بدید. یعنی مشتق اولی ضرب در خود دومی به اضافه مشتق دومی ضرب در خود اولی. حالا ما داریم اینجا میگیم که اگر بخوایم همچین چیزی رو به دست میاریم به این صورت شد که f پریم x در gx به اضافه g پریم x در fx مشتق اولی خود دومی مشتق دومی در خود اولی. قسمت چهارم، فرمول چهارم مربوط میشه به بحث تقسیم ها. برای مشتق گرفتن در بخش تقسیم، مثلا اگر به ما داده باشن fx در gx پریم تقسیمش رو بخوایم به دست بیاریم، یه تفاوتی که با بالایی داره خیلی شباهت داره. یعنی که ما میگیم مشتق اولی در خود دومی منهای، بالا ما میگفتیم مثبته، اینجا میگیم منهای مشتق دومی در خود اولی تقسیم داره
مخرج به توان 2. ببینید اینجا GX بود، جا ما گفتیم GX خالی بود، اینجا به توان 2 شد. من فارسیش رو هم اینجا دوباره بر شما نوشتم. میگم مشتق صورت در خود مخرج منهای مشتق مخرج در خود صورت تقسیم مخرج به توان 2. یه نکته داره، در ضرب به اضافه بود پس تابع، ولی در قسمت تقسیم ها منها هست، پس در ضرب به اضافه است، در تقسیم منها. نکته، در مشتق یک تعریف حدی داریم که ما با تعریف کاری نداریم، باید توی ریاضی یک رو یاد گرفته باشید، ولی در کل بدونید ما نیازی با تعریف حدی اونها نداریم، بس از اون میگذاریم. بیایم قسمت بعدی. مثلا میگیم مشتق x2 میشه 2x. از چه روشی میشه به دستش آورد یا تعریفش کرد؟ چیه؟ برای مشتق گیری از روش، یعنی اگر نه به اضافه بود، نه منها بود، نه ضرب بود، نه تقسیم بود، نه عدد ثابت بود، خب باید چیکارش کنیم؟ مثلا اگر به ما گفته بودن آقا xn، خب این x ممکنه که یک متغیر باشه به همون حرف x، ولی n ممکنه یک عدد باشه، مثال x5 x10 مشتق اینا رو با ما میگن آقا به دست بیار. x2 اینا چجوریه؟ میگیم آقا xn میشه nxn منهای 1، یعنی توان میاد در پشت و یکی از توان کم میشود، میشه nx در n منهای 1. برای مشتق گیری این روش توان میاد پشت و یکی از توان بالا یکی کم میشود، پس x5 شد 5x4 x10 شد 10x9. این از این. بعد میایم جلوتر، متوجه شدید اینجا من یه بار دیگه میگم این 5 اومد عقب، یکی از 5 کم شد 4. x10 اومد عقب، یکی از 10 کم شد. نکته، میتونید این رو از روش کسری هم به دست بیارید. مثلا میگم 1 در x به توان 3 چجوری به دست میاد؟ خب ما میدونستیم که آقا این چطوره؟ این همونطوری که ما گفتیم توی تقسیم ها میشد ازش حساب کرد دیگه. خب یعنی چی؟ یعنی ما می اومدیم اینجا به این صورت میگفتیم که اوکی این مشتق اولی که 1 باشه میشه 0، مشتق دومی که خودش باشه میشه x3، بعد منهای مشتق دومی میشه x3 که میشد 3x2 در مشتق اولی که در خود اولی که میشد همون 1، در مخرج به توان 2 x3 به توان 2 میشد x6. ولی ما اینجا نمیایم از این روش حساب بکنیم، میتونیم چون الان ما یاد گرفتیم xn رو از nxn منهای 1 حلش کرد، از روش بهتر این رو حل کرد. یعنی چی؟ یعنی ما بگیم 1 در x به توان 3، این ما میدونیم توی مخرج کسر اگر چیزی باشه بخوایم بیاریمش توی صورت توانش منفی میشه. اینجا 3 مثبت بوده، اینجا 3 منفی شده. میتونیم این رو از روش کسری حل کنیم، ولی میتونیم از روش دیگری رفت که اگر عدد کسری توان پایین باشه بیاد بالا توان منفی بگیره. همین که من گفتم دقیقاً توضیحش رو نوشتم که شما بتونید قشنگ حتی رو جزوه هم اگر بخواید بخونید یاد بگیرید یا نیازی به نوشتن جزوه شما نباشه. یا برعکس اگر منفی باشه توان برود در مخرج مثبت میشود. این حالا میشود مثلا xn که برای ادامه از این روش میتونیم حلش بکنیم. پس شد آقا 1 در x به توان 3 میشه x منفی 3. خب منفی 3 میاد پشت، اگر از منفی 3 یکی کم کنیم میشه منفی 4. ببینید اونجا خب شاید براتون سوال بشه، خب آقا x5 یکی ازش کم شد 4 دیگه، ولی اینجا منفی 3، خب منفی 3 یه دونه کم بکنه این منفی 3 منهای 1 میشه منفی 4. نگی آقا چرا اونجا کم شد اینجا زیاد شد، نه اینجا هم داره کم میشه، ولی منفی 3 یکی ازش کم بشه میشه منفی 4. منها همیشه یه منها جلوش میاد و چون توابع منفی میشود به صورت کسری میشود نوشتتش. یعنی گفتیم آقا 1 در x به توان 3 میشه x منفی 3، بعد میگیم منفی 3x منفی 4. خب چون این توان منفی داره میره پایین میشه منفی 3 در x 4. خب ما میتونیم این رو به روش کسری هم حل بکنیم. یعنی چی؟ یعنی بگیم که مشتق صورت در مخرج منهای مشتق مخرج در صورت، مشتق صورت میشود 1 در خود مخرج که میشه x3. بعد میتونیم بگیم که منهای مشتق مخرج در خود صورت که این هم نوشتیم، مخرج به توان 2 هم نوشتیم. بعد میگیم خب 0 ضرب در x 0 ضرب در هر عددی که خود 0 منهای 3x2 در 1 میشه منهای 3x2. 0 منهای 3x2 در x3 به توان 2 که میشه x6. حالا اینا چجوری میشه حساب کرد؟
میگیم که برای حساب کردن اینا ما اینجا داریم منفی 3 یه x2 داره یه x6 داریم. این x2 رو با این x6 خط بذاریم یه x4 پایین میمونه میشه منفی 3 x4 رو. چه شکلی؟ روشش همین شکلی. ببینید منفی x2 بالا باشه x6 از پایین باشه یه دونه 2 این با 2 این خط میخوره 4 ازش میمونه بیرون. به این صورت همیشه این رو متوجه شد. حالا نکته مشتق x میشود 1 چون توان 1 داشته. یعنی چی؟ یعنی ما میگیم x1 خب یعنی اصلا میگیم مشتق x میشود 1 چون x به توان 1 بوده در واقع دیگه. خب بعد خب این 1 رو اگر ما به توان x n بخوایم حساب بکنیم میشد nx منهای 1 دیگه. ببین میگیم اگر چیزی بخوایم به حساب x n به حساب کنیم میشه nx منهای 1. اگر ما اینجا حساب بکنیم x1 میشه 1x1 منهای 1 مساوی است با 1x0 بعد میشه 1 ضرب در 1 مساوی است با 1. هر عدد به توان 0 میشود 1. این هم از حالا میگیم چیزی بین گزینه 4 و 5 شما اینجا نوشتم برای شما به اسم 4 پریم. گفتیم c برابر fx میاد بیرون cش و این عدد میتونه هر چیزی باشه. مثلا c برابر fx میشه c f پریم x 2x پنجم 2 میاد بیرون 5x4 میاد بعد میشه 10x4. حالا 6 گفته مشتق رادیکال رو میشه از روش که چجوری به دست آورد؟ از روش دیگری هم میشه حساب کرد. رادیکال x رو خب مساوی میشه با 1/2 رادیکال x. یه روش دیگری داره. ببینید این فرمول کلیشه. یعنی هر ما شما دیدید رادیکال x میشه 1/2 رادیکال x. این فرمول کلیشه. ولی یه روش دیگری هم داره. تو میگین رادیکال x یعنی چی؟ ببینید هر موقع ما کلا در مورد رادیکال ها ما هر موقع رادیکال رو میبینیم میتونیم بنویسیم رادیکال x رو ببینیم میتونیم بنویسیم x 1/2 چیه؟ ببین زیر رادیکال یه توان خود رادیکال یه فرجه 2 داره که ما 2 رو نمی نویسیم اینجا. خب x هم که توانش 1 بوده. خب این توانه میره بالا فرجه میاد پایین میشه x 1/2. اوکی پس فرجه همیشه رادیکال 2 دیگه. اینو ما میدونیم دیگه. مثلا چرا میگیم رادیکال 25 میشود 5 چون 5 ضرب در 5 شده 25 دیگه. پس فرجه 2 بوده. 2 اومده پایین x که توانش 1 اینجا هیچ وقتی توان نداره 1 دیگه میشه x 1/2 مساوی میشه با این 1/2 میاد عقب میشد xn دیگه. در واقع این xn میشه nxn منهای 1. خب 1/2 میاد عقب یه دونه از 1/2 کم بشه میشه منفی 1/2. چه شکلی شده منفی 1/2؟ الان بهت میگم 1/2 منهای 1 مساوی است با 1/2 منهای 2/2 مساوی است با منفی 1/2. در کل پس ما میدونیم رادیکال انوم x مساوی است با 1 انوم x به توان 1 انوم. حالا چون توان منفی بوده خب یه دونه هم باید توی مخرج بیاریم. یعنی چی؟ یعنی میگیم آقا 1/2 x منفی 1/2 مساوی است با 1/2 در 1 x 1/2. این چرا اومده پایین؟ چون منفی 1/2 بوده. برای اینکه منفیش از بین بره ما اینا رو آوردیم توی مخرج. به این صورت ما میفهمیم که پس شده 1/2 x 1/2. خب این x به توان 1/2 چی بوده؟ همون رادیکال بود دیگه. شد 2 رادیکال x. نه به این صورت میشه اونو حل کرد. من این بگم این 2 اومده نشسته اینجا ها. این 1/2 هم که شده خود رادیکال x. یه وقت اشتباه نکنه بگه این 2 همین 2 است. نه این 2 این 2 است. این 1/2 هم این رادیکال است. حالا توضیحی هم که من نوشتم حالا چون توان منفی بوده آوردیم توی مخرج مثلا فرمول بالا شد. نکته دو تا کسر رو چجوری در هم ضرب میشن؟ صورت‌ها رو در هم ضرب می‌کردیم مخرج‌ها رو هم در هم ضرب می‌کردیم و تقسیم دور در دور نزدیک در نزدیک می‌شد. مثلا میگیم آبیوم در سیدیوم شد آسی بیدیوم. ولی اگر بخوایم بگیم آبیوم رو تقسیم بر از سیدیوم بکنیم میشه آدیوم بیسیوم. بعد میگیم 1/2 به اضافه 1/3 مساوی میشه با چه چیزی؟ چطور با هم میتونیم جمع و منها انجام بدیم؟ خب مخرج مشترک میگرفتیم دیگه. 3 و 2 رو با هم ضرب کردیم. خب 2 ضرب در 4 شده ضرب در 3 شده دیگه. یکم ضرب در 3 میکردیم شد 3. 3 ضرب در 4 شده 6 ضرب در 2 شده. صورتش هم ضرب در 2 کردیم که شده 3 اضافه 2 میشه 5. مخرجان که مساویه. حالا برای منفی کردنم که میمی یعنی کوچکترین مخرج مشترکش رو میگیریم. یعنی کوچکترین مخرج مشترکش رو بین 6 تا میشود نوشت. مثلا بین 2 و 3 که میمیش میشه 6. میدونم شاید 12 هم بشه. اینو ضرب در 4 کنی اونو ضرب در 6 کنی هم میشه. ولی
ما کمیمیشو نیاز داریم. پس فرمول به دست آوردن کمیمی چه شکلیه؟ خب 12 میتونه باشه، پس 6 رو میذاریم و میگیم مثلا اگر 6 قراره بشه میگیم 6 تقسیم بر از 2، این 2 که اینجا بود 6 تقسیم بر 2 میشود 3 و 3 رو ضرب در صورت میکنیم. حالا برعکسش هم هست، 6 تقسیم بر 3 اینجا بود، 2 ازش بیرون میاد، ضرب در 2 میکنیم، صورت و مخرج ضرب در 2 میکنیم که تا به دست میاد. ببینید تا اینجا یه سری فرمول هایی بود که حالا شاید خیلی را دست نبوده و به قول معروف روند نبود، ولی از 7 به بعد خب کاملا حفظ کردنی و رونده این فرمول هایی که الان میخوام با هم کار بکنیم. به این صورتی که مثلا ما توی 7 میگیم که مشتق سینوس میشود کوسینوس، مشتق کوسینوس میشه منفی سینوس، تانژانت مساوی است با 1 به اضافه تانژانت 2x، پس شد سینوس میشه کوسینوس، سینوس کوسینوس. ببینید تو ذهنت هی باید اینو تکرار کنی، میگی سینوس کوسینوس، سینوس کوسینوس، سینوس کوسینوس، سینوس کوسینوس، میگه مشتق سینوس میشود کوسینوس. بعد میگه مشتق کوسینوس میشه منفی سینوس، پس سینوس میشد کوسینوس، کوسینوس میشه منفی سینوس. تانژانت مساوی است با 1 به اضافه تانژانت 2x. نکته داره، ما ایستم بهتون بگم تانژانت، خود تانژانت چه مفهومی داره؟ همون نسبت سینوس به کوسینوس، یعنی هر موقع شما تانژانت رو دیدی پیش خودت فکر کن که آقا یه سینوس برای کوسینوسی بوده که شده تانژانت. اوکی، کوتانژانت چیه؟ کوسینوس برای سینوس، سینوس تانژانت میشه سینوس برای کوسینوس، کوتانژانت میشه کوسینوس برای سینوس. 10 کوتانژانت چیه؟ پس خود مشتق تانژانت میشد 1 به اضافه تانژانت 2x، کوتانژانت میشه منهای در پرانتز که برای حفظ کردن راحت توی ذهنتون میگیم منهای 1 به اضافه کوتانژانت 2x. این از این. یه 11 و 12 داریم که خیلی کاربرد نداره ولی مینویسیمشون که میگیم سکانت x. خب همون 1 برای کوسینوس x رو ما میگیم سکانت x که میگن سکانت که همون وارون کوسینوس رو همیشه اون رو شما بخونید. ولی آقا ما کار به ایناش نداریم، ما میخوایم بدونیم مشتق سکانت x میشود چی؟ میشه سکانت x در تانژانت x. توی فرمول بعدی که داریم بهش میگیم کوسکانت x. کوسکانت x رو چجوری میشه حل کرد؟ خب ما میگیم که کوسکانت x، کوسکانت x یعنی چی؟ یعنی 1 برای سینوس. حالا میگیم کوسکانت x مساوی است با منهای کوسکانت x در کوتانژانت x. سکانت x رو یا همون سکانت x رو مشتق شجره کسری هم میشد حساب کرد. یعنی میتونیم بگیم ما 1 برای کوسینوس رو چطور میشه حساب کرد که فرمولش رو ما اینجا داریم. یعنی چی؟ یعنی میگیم آقا سکانت x مساوی است با چی؟ 1 برای کوسینوس x. خب اوکی، حالا اینو چجوری میشه حساب کرد؟ 1 برای کوسینوس x رو مشتق اولی 0 در خود دومی که خود کوسینوس x منهای مشتق کوسینوس x میشه منفی سینوس x در خود اولی که میشه 1. کوسینوس به توان 2 هم اینجا نوشتیم. بعد میگیم خب اوکی 0 ضرب در هر عددی میشه بعد 0 که نوشتیم. بعد گفتیم منهای سینوس x در 1 که میشه مثبت سینوس x در نتیجه میشه سینوس x در کوسینوس 2x. خب این چجوری میشه حلش کرد؟ در واقع بوده سینوس برای کوسینوس در 1 در کوسینوس. چرا؟ چون این کوسینوس به توان 2 داشته. سینوس برای کوسینوس میشه تانژانت، 1 برای کوسینوس هم میشه سکانت که همون جوابیه که ما گفتیم حفظش بکن. میگیم سکانت x میشه سکانت x در تانژانت x. این به همین روش میشه اونها رو متوجه شد. اثبات 12 رو هم اینجا نوشتم ولی ما نیازی به این اثبات 11 و 12 نداریم. شما فقط نیاز بدونی آقا سکانت و کوسکانت به چه صورتیه. اگر 11 و 12 بیاد نیاز به اثباتش نداریم، فقط حل کنی بدونید چطور اینطوری شده. سینوس و کوسینوس هم تابع وارون دارن، در واقع معکوس تابع سینوس و کوسینوس رو میشه به دست برد. سینوس وارون میشه 1 در رادیکال 1 منهای x2 یا همون بهش آرک سینوس هم میگن، سینوس وارون یا آرک سینوس. کوسینوس وارون که میشه منفی 1 در رادیکال 1 منهای x2 یا آرک کوسینوس. مثلا شما یک عددی به توان 2 برسونی بعد ازش جذر بگیری خود عدد اولیه میشه. آرک سینوس معکوس تابع سینوسه، یعنی خنثی میکنه سینوسو. سینوس وارون با 1 بر روی سینوس فرقی داره که حالا جلوتر باهاش متوجه میشیم، ولی این سینوس وارون یه منفی 1 داره و آرک سینوس یکی هستن.
خب میرسیم به مورد 15 میگیم تانژانت وارون x مساوی است با 1 در 1 به اضافه x2. 16 میشه کوتانژانت وارون که میشه منفی 1 در 1 به اضافه x2. ببین برای اینکه راحت تو ذهنت بمونه تو میتونی چیکار بکنی؟ میتونی بیای بگی که آقا سینوس وارون میشه 1 در رادیکال 1 منهای x2، کوسینوس وارون میشه منهای 1 در رادیکال 1 منهای x2. این 1 منهای x2 ثابته، تو سینوس مثبت، کوسینوس منفی داشته. خب توی تانژانت 1 در 1 به اضافه x2 در کوتانژانت منفی 1 در 1 به اضافه x2. به 1 به اضافه x2 ثابته، این 1 داشته، این منفی 1 داشته. تو اینا رو توی ذهنت نقشه گذاریش رو بتونی درست انجام بدی، راحت میتونی همه اینا رو حفظش بکنی. میگیم که مثلا تابع نمایی a یک عدد حقیقیه. خب تابع نمایی. حالا اگر ما بخوایم مشتق AX رو به دست بیاریم، یعنی AX پریم رو بخوایم به دست بیاریم، میگیم AX ln A. تابعی داریم به اسم A به نمای X و A یک عدد است، 2 یا 3 یا هر چیز دیگه به این میگیم توابع نمایی، یعنی نمای اونها یک تابع است یا همون توان آنها یک تابع و پایه اونها عدد ثابت است. و برعکس x3 یعنی عدد ثابت، عدد متغیر رو به این میگن چند جمله. ببین به xش میگن عدد متغیر، به اون عدده که 3 میگن عدد ثابت. مشتق AX میشه AX ln A، یعنی میشود A به توان X و ln A. ببین من اینا رو فارسیش رو هم نوشتم که به چه صورتی. حالا یه سوال، یعنی گفتیم یعنی لگاریتم A، لگاریتمی که مبنای آن یک عدد خاص است، عدد E یا همون عدد نپره. ببین ln X یعنی چی؟ گفته X که اگر مبناش E باشد که دیگه نمیگن لگاریتم در مبنای E، میگن ln X. X اگر مبناش E باشد که دیگه نمیگن لگاریتم در مبنای E، میگن ln X. خود E چیه؟ مثلا عدد پیو دیدی؟ خب میگن عدد P مثلا 3-14 یه عدد خاصه، E هم مثل همونه. خب یعنی مثلا E میشه 2-71 82 81 82 همینجوری رو دور تناوب میره جلو، کاربونش نداره. یک عدد گنگ و خاصه بهش میگن نپر. حالا لگاریتم هایی که مبنای عدد ای باشند رو با ln نمایش میدن. پس لگاریتم a در مبنای ای میشه ln a. یک حالت خاصی هم که خیلی پرکاربرد داره هست. حالا میریم سراغ فرمول 18 که شما با این 18 تا 20 تا فرمول رو خوب یاد بگیرید. من بهتون قول میدم میتونید نمره خیلی عالی از بخش دیفرانسیل بگیرید. دیفرانسیل از انتگرال ها و مشتق ها هست. شما مشتقش رو بتونید خوب یاد بگیرید، انتگرال رو هم بتونید به راحتی یاد بگیرید. خب ما اینجا داریم فرمول 18 میشه x یعنی چی؟ میشه EX ln E مساوی است با EX. این EX ln E یعنی چی؟ خب ما میخوایم مشتق EX رو به دست بیاریم. خب ما میدونیم که مشتق EX همیشه خود EX هست. چرا؟ چون ببین مشتق، اگر من به اینجا برگردم ما گفتیم AX شد AX ln A، ببین تو مبنای خود A برگشت دیگه. این هم همینه. اگر من میخوام بگم EX میشه EX ln E. ln E همیشه یکه. خب ln یعنی خودش مبناش E بوده، E در مبنای E که خب همون یکه دیگه، یعنی دیگه نیازی به نوشتنش نیست. پس شما این رو نیازه بدونید که آقا مشتق x میشود خود x. حالا به ما میگن که آقا x رو چجوری میشه به دست آورد؟ ما میگیم x میشه چون لگاریتمی که مبناش به عبارت جولشی یکی باشد حاصل اون یکی. همینه که من میگم رو توضیحش رو هم براتون نوشتم. پس الان ln e یعنی لگاریتم یعنی در مبنای e، در واقع تنها مشتقی که خودش میشود x تنها مشتقی که خود جواب نهاییش رو داره. فرمول 19 به ما میگن لگاریتم x در مبنای a مشتقش چیه؟ اینجا معمولا نمیان خیلی عدد رو ارقام رو جابجا بکنن، معمولا همین لگاریتم x بر مبنای a. خب یعنی خیلی نگران نباش آقا x چیه a چیه، تهش اینه که قراره جای a یه عدد بذارن، مثلا جای a قراره بزنن 3 5 7 هر چی. تو لگاریتم x در مبنای a رو بدونی مشتقش میشه چی، جواب نهایی رو به دست میاری. جواب وقتی لگاریتم x در مبنای a چیه یعنی میشه 1 x ln a.
این یه جواب ثابتی که شما میتونید براش بنویسید. مشتق لگاریتم x در مبنای a میشه یک هیکسوم در ln a 20. به ما گفته که ln x رو برای ما به دست بیاره. خب میگیم اوکی ln x میشه چی؟ میشه یک هیکسوم ln e که همون یک بود میشه یک هیکسوم. پس ln x جواب نهایی شد یک هیکسوم. ln x میشه یک هیکسوم جواب نهایی ما. ln e هم میدونستیم یکی دیگه، این یک ضرب در x رو به دست میاریم، میدونیم یکی برای ما ارزش نداره میشه یک هیکسوم. این از اینجا. ببینید این بخش رو ما به پایان رسوندیم و برامون خیلی مهمه که بتونید شما این مواردی رو که ما هم دیگه یاد گرفتیم به خوبی یاد بگیرید. شما بعد از اینکه این رو به خوبی یاد بگیرید ما وارد بخش تمرین میشیم که یه چند تا موردی رو تمرین حل میکنیم و بعد میریم وارد مباحث بعدی دیفرانسیل میشیم. ممنون که تا انتها همراه من بودید. متشکرم.